سلام دوستان، به نسل خوش اومدید. با یکی دیگه از کارهای آنباکسمون اومدیم خدمتتون. ببخشید که یه وقفه طولانی تو کارهای آنباکسمون افتاد، مشکلاتی پیش اومده بود، اما سعی می‌کنیم از این به بعد یکم سریعتر کارا رو ادامه بدیم، آنباکس‌های بیشتری رو انجام بدیم و حتما سعی می‌کنیم A70 رو هم بالاخره آنباکس کنیم. پی سی پرو آنباکس کردیم، K20 پرو. بله. خب امروز با شیائومی مینا یا مینای خدمتتون اومدیم. گوشی که چند ماهی عرضه شده، مدل‌های جدیدی از اون معرفی شده، اما این مدل هم یه مدل خیلی قدرتمند و قیمت مقرون به صرفه‌ای داره، 420 یورو در اروپا، که تو ایران هم قیمتش خب متوسطه، خیلی مناسب شاید نباشه. خب دوستای عزیز، اسپانسر این دفعهمون وان موبایل است که این گوشی رو در اختیار ما قرار داده و ما برای شما آنباکس می‌کنیم. بریم سراغ آنباکس. خب بریم سراغ یه سری از مشخصات این گوشی و اشکان تو هم آنباکس کن. فوریه 2019 عرضه شده و مارچ 2019 به بازار اومده. وزن گوشی 173 گرمه. بلک گلاس یا پشت گوشی گلاسه و گوریلا گلاس 5، یعنی پشت گوشی، و فرم دورش آلومینیومیه. صفحه نمایش سوپر آمولد که 6.4 اینچ صفحه نمایش 6.39. خب هم 39 صدم فول اچ دی پلاسه. بله. محافظ صفحه نمایش هم گوریلا گلاس 6 یا 6. سیستم عامل گوشی اندروید 9 پای و ام آی یو آی 10 هست. چیپست گوشی کوالکام اسنپ دراگون 855 و سی پی یو گوشی اکتاکور یا 8 هسته‌ای است. خب بریم واسه آنباکس. چه جعبه سفتی داره، رنگ توسیه. خب گفتی رنگ، من رنگای گوشی رو بگم اشکان. در 3 رنگ: لوندر ویولت، اوشن بلو، پیانو بلک. اینم که باز نکردیم هنوز، ببینیم چه رنگی. بسیار بریم سراغ آنباکس. بله، این از کاور همراه گوشی مثل همیشه چیز خوبیه، با کیفیت راضی کننده است. همراه گوشی گیرتون میاد. از کاورهای دیگه‌ای که آنباکس کردیم با کیفیت تره. بهتره. بله، اینم مبدل واسه جک 3.5 میلیمتریه، چون نداره جک 3.5 میلیمتری نداره. اینم کاتالوگ غیره که دیگه چیز خاصی نداره که بخوام بهش برسیم. خود گوشی که میریم سراغش، شارژر این گوشی که قابلیت شارژ 20 هم داره به صورت 20 وات، اما توسط کابل 27 وات شارژ میکنه که فست شارژ تایپ C. خیلی چیز عالی هست. خب در مورد شارژر صحبت کردی، در مورد باتری هم صحبت کنیم که 3300 میلی آمپر. درسته. طبق معمولم که هندزفری نداره یا باید جداگانه. بله دیگه، چون کارهای شیائومی خودش هندزفری‌های به هر حال مخصوصی رو میزنه که میشه جداگانه خرید و کیفیت بالایی بداره. خب بریم سراغ خود گوشی. این مدل ما گفتی چه رنگی بود؟ بنفش داشت، ویولت، پیانو بلک داشت و اوشن بلو. خیلی زیباست گوشی. خب طرفین گوشی، کلید پاور یا قفل گوشی، کم و زیاد کردن صدا، شخصی سازی، اسلاید سیم کارت، مموری نمیخوره، یه 64 گیگابایت داره، ورژن 6 گیگابایت رم، 128 گیگ، 8 گیگابایت رم. بالا هم که حسگرها هست، پایین پورت USB یا شارژر، میکروفون بلند بود. پشت گوشی 3 تا دوربین داره، یه 48 مگاپیکسل واید، یه 12 مگاپیکسل تلفوتو، یه 16 مگاپیکسل اولترا واید فلش دوگانه داره. 4K 30 فریم و 60 فریم فیلم برداری میکنه، یه فول اچ دی 30 120 و 240 فریم و یه فول اچ دی 960 فریم. خسته شدید. خب جلو 20 مگاپیکسل فول اچ دی HDR 30 فریم فکر کنم بله فیلم برداری میکنه که کاملا راضی کننده است. بریم باز کنیم. دوربین قابل قبولی داره. خیلی دوربینای با کیفیتی داره. اینو نگاه دار. خب روشن کنیم گوشی رو.
بله، نکته جذابی که داره هوشیار این گوشی اینم مثل بیشتر پرچم‌دارای حال حاضر حسگر اثر انگشت آندر اسکرین یا آندر دیسپلی زیر صفحه است. یه چیز کاملا جدید و خوبیه. البته جدید نه که واسه این گوشی، واسه یه تکنولوژی جدیدیه. مثلا الان هوشیاری نکته جالبی که اومده میگن مثلا میخوام گوشی جدید رو تمام صفحه کنن، خب بعد دوربینم آندر دیسپلی باشه. مثلا زمانی که دوربین رو میخواید سلفی رو استفاده کنید، دوربینم یه تیکه از صفحه نمایش نمایان بشه، اما وقتی که استفاده نمی‌کنی کاملا صفحه باشه. هر چیزی همیشه تو رویای من بود ولی ظاهرا میخوام بهش برسن. خب چه گوشی بود آنباکس کردیم میکشیدیم پایین؟ ما میمیکس 3. میمیکس 3 بله. گوشی رو اندازی شد، نور صفحه رو بالا ببریم. صفحه نمایش خیلی قشنگه، صفحه نمایش نگاش، عکس پس زمینش واقعا عالی داره. بله، عکس پس زمینم که زیباست، کاملا پیکسل ها اصلا نابیه، چیز خیلی قشنگیه، یعنی کاملا راضی کننده است. ولی خب هوشیار تو ایران حول و حوش بین 6.5 تا 8.5 قیمتشه، بسته به مقدار حافظه یا مثلا 20 یورو. بله، ضمانت 24 ماهه داشته باشه و چه میدونم ریجستر شده باشه، چیزای از این قبیل. گفتی ریجستری، این ریجستری یه کاری کرده واقعا توان خرید گوشی خیلی پایین. بله دیگه، واقعا جای مثلا یه سری سوء استفاده هم زیاد کرده. بریم سراغ دوربین هوشیار. بریم امتحان کنیم ببینیم 48 مگاپیکسل چی کار میکنه. گل عزیزمون بزرگم شده. رو تنظیمات پیش‌فرضم زوم خیلی نمیشه. خب این میشه گفت یه حقه از واقعا هوشیار. وقتی که شما نتونید گوشی رو مثلا تصویر رو کاملا زوم کنید، شاید یه سری از بی‌کیفیت هم نتونه خودشون نشون بده، اما در همین حالت واسه 90% کاربرا که میخوان استفاده کلی و سوشال نتورکی واسه اینستاگرام و اینا از دوربینا داشته باشن، کاملا کارتون رو راه میندازه. بسیار کیفیت خوبی داره، خیلی تصویر نرم و زیبایی رو ارائه میده، جزئیات زیادی رو قشنگ و رنگبندیش هم فوق‌العاده خوبه، رنگبندی کاملا راضی کننده ای داره. خب بریم سراغ سلفی. خب اینم از سلفی. خب اینم نمیشه خیلی زوم، بازم زیاد زوم نداره ولی کیفیت قابل قبولی داره. نگاه کاملا راضی کننده است، نور خوبی هم داره و قطعا تو فضای باز خیلی بهتر عمل میکنه. دوربین راضی کننده ای داره. هات بدیم. خب هوشیار کیفیت صفحه و صدا رو هم تست کنیم. این تریدر جدید البته یه مدتی عرضه شده، مربوط به بازی وارکرافت که بازی خیلی محبوبیه. کیفیت صفحه خب تو ویدیو هم عالیه، صدا هم خیلی خوبه، کاملا راضی کننده است. آره درست که موزیک نیست، اما مثلا فیلم دیدن اینا کاملا راضی کننده است. خب صدا رو نزدیک. خب واقعا کیفیت نگاه شد، خیلی کیفیت قشنگی داره. این تریدر هم بسیار، تیزرهای ساخت بلیزارد کلا خیلی طبیعی و زیبا ساخته میشن، کاملا راضی کننده از کیفیت صفحه و صدای گوشی، کاملا کار همه رو راه میندازه، مشکلی نداره. سریع بریم فینگرپرینت هم یه تستی بکنیم. خب تنظیم کردیم، ببینیم کیفیتش چجوریه. انگشت من کار نمیکنه. انگشت فیلم بردار نه، و اما انگشت من بله خیلی هم سریع، خیلی هم دقیق و کاملا بدون هیچ مشکلی. البته قطعا باگایی داره اما فکر نمی‌کنم اینقدر مهم باشه. گوشی خوبیه، زیباست، طبق معمول کار رو اندازه، میان
ردش ارز کنم یه جورایی پرچم دارم محسوب میشه، اما قیمت مناسبی داره. ولی خب اگه تو ایران قیمتش بالاست متأسفانه بازار ما و موقعیت فعلی ما باعث این موضوع شده. خب همین دیگه. این بود گوشی مینو آنباکس کردیم براتون. اسپانسر عزیزمون وان موبایل رو یادتون نره. لینک وبسایت و اینستاگرام و احتمالاً تلگرامشون رو میذاریم، دیدن کنید. کیفیت کارشون بالاست، آنلاین میفروشن و ممنون از اینکه با ما هستید. سابسکرایب کنید، لایک کنید، حمایت کنید و ما هم سعی میکنیم تند و سریع گوشی بیاریم و آنباکس کنیم. خیلی ممنون از شما. نسل